با سلام. ببینید دوستان، در مدل سیلیکون لاینر ابتدا ما لاینر رو انتهاشو در میاریم، بعد میذاریم انتهای استام، بعد به همین صورت رول میشه میره بالا. خب ببینید اینم قشنگ جا می‌ریزیم. درست. اوکی. یه جوراب نازک هم ترجیحاً روی لاینر اگر پوشیده بشه صرفاً برای محافظت از لاینر هست. حالا بعداً که پا لاغر میشه با استفاده و تعریق و به حال آتروفی عضلات نیاز هست که جوراب‌های حوله‌ای روش اضافه بشه. حالا پروتز رو بپوشید. بله. ایشون پین رو نذاشتن چون که سوکتشون کیپه، ترجیح دادن. خب بیستی. مرسی. راضی هستید؟ عالی. چند قدم گیرید ببینیم. مرسی. نه نسبت به اون پروتز راه رفتن که خیلی بهتر شد. خیلی عالی شد. بله ممنونم. پشتم ببینم. اگر شلوار بپوشید به نظرم معلوم نمیشه. اصلا معلوم نمیشه. اعصابی گرفتم ولی الان راحت میتونم اعصاب بذارم زمین. درست. خیلی خوب شد. خیلی عالی. من 2 تا اعصاب گرفتم ولی اعصاب رو الان گذاشتم زمین.